از یک مادر پرسیدند گفتند کدام فرزندت را دوست می‌داری؟ مادر گفت همان فرزندم را دوست می‌دارم که در بستر بیماری است. تا شفای یافتن فرزند بیمارم را دوست می‌دارم. بازم به مادر سوال کرده پرسیدم بیشتر و بیشتر کدام فرزندت را دوست می‌داری؟ مادر گفت همان فرزندم را دوست می‌دارم که در غریبی است. تا از غریبی گشت آمدن فرزند غریبم را دوست می‌دارم. بازم به مادر سوال کرده پرسیدم بیشتر و بیشتر کدام فرزندت را دوست می‌داری؟ مادر در جواب گفت تا جان در بدن دارم همه فرزندانم را دوست می‌دارم. برای بزرگی مادران کسی که مادرش دوست می‌داره کفتگی بلند می‌زنه. سعی که شما اشتیاق تمام با اشتیاق باشید. من قدر شما را به گپ میگیرم. انا پسان سرجم رقص و بازی میکنیم و خوشی و خرسندی میکنیم. بازم خرسندی مبارک باشد. چطوری که گفتیم ما مردم خیرتمند تاجیک، مردم تاجدار تاجیک همه وقت در حرمت همدیگر هستیم، در خدمت همدیگر هستیم، دست همدیگر را میگیریم، حرمت همدیگر را میدونیم. چطور میگه که هر کی ما را یاد کرد ما عمل خود داریم که ما را یاد میکنیم. همه وقت در یاد همدیگر باشیم و در خدمت همدیگر باشیم. میگه دوست آن باشد که گیرد دست دوست در نشیب و در کتر و در سپوس. همه وقت دست همدیگر را بگیریم و حرمتی همدیگر را بدونیم. بازم قدم مبارک هر یکی شما را من نور دیده تاج بر سر میگم، دستاور همین ستوری پیش خودم سر میکنم. این همین دولارکای عزیز خوش آمدید در خاک پاتا صدقه. کلاما را حرمت کنید. شهر بزرگا میگن در جوانی دار پیران را عزیز تا عزیزی دیگران گردی تو نیز. دیگه پارا استادا بهوده نمیگن. برای همکن کلاما را حرمت کنید. فقط بخونیم با همه زبانا حرف بزنیم، همه زبانا را بدانیم. خطایی را یاد بگیریم، نمیسی را یاد بگیریم، انگلیسی را یاد بگیریم. هاش کنه که یک انیدا دارد زد یک دخترکی زیبا، یک خانمی زیبا در اتوبوس میدرایه کی همه طلبای مکتب در اتوبوس شیشتگی سیدیای اتوبوس پر کردن. پیش که همه دخترک حرمت نمیکنه. نو یا مطلب که داره گو اومد گو سلام میخیزه. دخترک همین مطلب در ناش میگیره راست طوری سرم کودک همه کسی که در اتوبوس شیشتگی میگه همین گاو کی اومد گو سلام چیکار میکنه؟ او گفته کم نمیدونه میگه گاو کی اومد گو سلام میمکه. وای خیلی کلاما را حرمت کنید بعد در آینده حرمت میبینید. شوخی کرده میزنیم. اما وقت دلوان تا خنده هویدا باشد در این طرف نگاه میکنم که دختران زیبا هستند، مادرها هستند. اما وقت مادران عزیز سربلند باشند. میگه که هیچ گل ندارد بوی چو بوی مادر، هیچ گل ندارد بوی چو بوی مادر، هیچ ماه ندارد روی چو روی مادر. البته مادران بزرگ هستند ولی بزرگی مادران چقدر سخن بگوییم کم است.